آره ما فوتوشاپ می‌کنیم مثلا رفتیم چه محصوله خوبی داره نشی مثلا شیفت رفتی یا نه اون یه بار اومدم تا پاش رفتم بعد دیدم واقعا مطمئن نکم نمیتونم ولی اونو رفتم که بدتره کردی آره اون خیلی بدتره یه خیلی شیفت داره اینو رفتی میگه 100% میری اول آن دادیم بالا وایسا این ترمز جلو رو اول من رفتم باید بگیرم دستت نزد دوربین نه ترمز جلو رو اول باید بگیریم مریم خانم آها خب بعدش روشن میکنیم این کلاژه این ترمز بزنم کلاژو این ترمزه چیز این کلاژه این ترمز جلوه این پدال این پایین هست این ترمز عقبه خاصی خب این ترمزه این کلاژه آره این چی ترمز دیگه اون کلاژه این ترمزه اون کلاژه کلاژه این ترمز دنده نداره چرا دنده هست دنده زیر پات یه دونه پایین بدید میره تو یک بزنم آره روشن کردی نه اول باید روشن کنی بعد بزنی روشن خب روشن هست شما باید استارت بزنی الان استارت بزنی موتور میپره باید دنده در خداش کلاژ شما بگی اینو فکر کن تو شیب آوردمت مریم خانم میخوای یه خورده اول خلاص بیا تا اون پایین خورده دستت بیاد باش نظرت چیه ترمز بگیرم با ترمز بیام آره حواسم مای بده تا اون پایین نه بابا فرار این شامه دیگه خوش میکنم خب به خیلی یه کوچولو میخوام برم میخوای اول از پا ببین کوتاه شروع پشت من ببین پشت من من پا بزنم فرقی نداره برای ماشین نیست میخوای با پا کوتاه شروع کن آره بزن پا کوتاه یه چیزی برای دست دادن نداره من خواهم فیلم گرفتی اینجا رفتم بالا نگیره نه باید ازت میگیرم بگو بزن اول خودم بگیرم بعد در تو بعد اختصاصی اصلا میذارم اینجا خودت از خودت بگیر چی شد؟ باشو برو با این میخوای بری؟ این امانت این نمیتونم بهت بدم ببخش این مال یکی دیگه است برو با همون برو میگه نه بلدی آخه مریم من فقط دنده بلدی سالی بلدم برونم نمیشه با اصل کار دندشه دندهشو بلد اتومات بلد دستی دنده اتومات که گاز میدی میری بیرشون که برو نمیده اما عرشا نمیده نمیده؟ نه میگه امانته ما خسیسی ها نه میگه امانته عرشا بشینم پشت برو بدش کن نمیشه نمیخوام بری تا بالا من آروم کلاژو بگیرم یادم ندی خودش راه میره آروم فعلا کلاژو بگیرم ول کردم کلاژ آرومی کلاژ آها میشه ماشین تون ول کنی میپره نزا برو کنار وایسا داشتم فهمیدم چه جوری شد یاد گرفتم حالا حالا خلاص کن خود برو آره خلاص میره بالا خلاص یه دونه بده بالا آروم الان رفت خیلی بالا یه دونه بده پایین خب بده پایین خب هر موقع خواستی وایسی ترمز یه دونه بگیر آره ببین خیلی یواش ول کنی خب برو کنار دنده برو کنار یاد گرفتم هر جا هول کردی فقط ترمز عقب جلو با هم بگیر عقب کدومه عقب اینه هاشش عقب اینجاست آها بفرم نگران نباش خب ما از رو کلاژ آهسته آروم نه گاز بدی برمیگرده
میره خیلی یواش بیار بالا یواش بیار بالا من کنارت میام یه اولش نکم میترس با یکی تو پاش من میشه خوب بودا کلاج من خانم بذارید یاد بدم کلاج یه دقیقه من آخ بخشید دست چیز نشد ماشین موتورت خراب میشه نه هیچیش نمیشه برای خواب خوبی؟ آره خوبم هیچی نشد بلش کن دیگه نه چیزی نیست من فکرم خیلی پیش چرا باید چیزی بهت بگم برو دیگه برو نمیدونی جرأت نداری آز بده یک کشکو دور بزنه همون شیرو بیاد وای داره دور میزنه نگاه من پس ما نفهمیم به خاطر همین میگیریم